یه لحظه وایسا، اینو اینجا بذار. الان ببین چطور خوشگل میشی. منظورم این نبود. منظور ترچی که بود ببینش. حالا قشنگ شد. داره خوشم اومد. مگه نه؟ خوشگل شدی دیگه، بیا. نه همسه. بیا بریم. خیلی هم خوشگل شدی. ماشاءالله، انگار ماه و خورشید نشستن. خیلی زوج زیبایی به نظر میاد. بدون شک، بدون شک. آبجی مامان کاملا درست میگه. ماشاءالله عروستون مثل ماه میمونه. اصلا لازم نبود جای دیگه ای برین. تو چرا اینقدر بیقراری؟ من باید برم تو اتاق. بعداً برو. الان همه نشستم. نه الان باید برم.